چون حالا محور اصلی کارهای من یه جورایی انسان و بدن هستش، به واسطه اون لباس هم برام جذاب شد و این کنجکاوی و واکاوی در مقابل پیکر انسان و تن حالا منو به این سمت برد که لباس هم برای من یه جورایی شد متریال کارم و این کار حالا ربطش به پرسبوک اینه که چون حالا من لباس‌های مثلا پوشیده شده و کهنه بیشتر محور اصلی کارام هستش، بخشی از کارام هستش، خب مرتبط بود با موضوع پرسبوک و اینکه به موضوع زیرو ویست، همون پسمان صفر، که کل کار از لباس‌های کهنه و پوشیده شده یا حتی لباسایی که قابل مصرف نیست یا حتی قابل هدیه دادن هم نیست، حتی زیرسازی کار، همه یعنی هیچ چیز الیاف و جنس نوعی توی کار استفاده نشده که این برسونه که حالا این حجمه عظیمی از لباس که ما تو کمدامون داریم یا میخریم و مصرف میکنیم واقعا همش برای پوشوندن یا مصرف واقعی ما نیست. حالا تو زمانهای مختلف، رویدادهای مختلف، مناسبتهای مختلف ما هی در حال خرید هستیم و این یه حجم عظیمی از تقاضایه که خب تولید بیشتر هی میخواد و خب تا زمانی که تقاضا زیاده تولید هم هی بیشتره. خب این خودش باعث پسمانده بیش از حد میشه و کنترلش واقعا سخته. برای من مهمه به شخصه که هنر یه اثر من یه جوری باشه که یه فضایی ایجاد کنه برای مخاطب که حالا سوال برانگیز باشه. البته اینکه اثر هنری بیاد خودشو کامل توضیح بده و بگه خب من اینو از اول از الف تا آخر مثلا توضیح بده که من برای چی این کارو کردم، من مخالف اینم. البته اینطوری نیست لزوما، ولی سوال ایجاد کردن و اینکه بگه که خب حالا این کار چی میخواد بگه یا برای چی اصلا این کارو کرده، همین به نظر من هنرمند کار خودشو انجام داده. یعنی تو ایجاد سوال کرده، حالا مخاطب درگیر میشه، میره و پرسجو میکنه، به هر حال تاثیر خودشو گذاشته. پرسبوک یکی از اون رویدادها و نمایشگاهاییه که من حداقل 2 سال که باهاش بودم یه خود قضیه همون هنر برای مردم که گفتم به یه سری معضل‌ها و مسائل اجتماعی و محیط زیستی میپردازه. دیگه چیزیه که کل دنیا باش درگیره، یعنی مخاطب خاص نداره. یه جوری همه جوامع و دنیا، همه آدما باید یه جوری مسئولن در مقابل این قضیه. یعنی که فکر میکنم تا در یه حدی میتونه هم فرهنگ سازی کنه، همون ارتباط رو بیشتر برقرار کنه با مخاطب.